آدنوویروس یه بیماری ویروسیه که واقعا میتونه آدم از زندگی ساقط کنه. مثلا تو این فصول که خیلی از بچه‌ها یا دوستان استخر میرن، یادشون باشه یه بیماری ویروسی چشمی که میتونه از طریق آب استخر انتقال پیدا کنه آدنوویروسه. یه دوره شبیه سرماخوردگی 2-3 روزه، تن لرزه، آبریزش بینی، این علائم سرماخوردگی و بعد احتقان شدید چشم. معمولا یه چشم شروع میشه درگیر میشه، قرمز میشه، آبریزش داره، ترس از نور داره، به شدت به نور حساس میشه و بعد چشم دوم درگیر میشه، هر دو چشم باد میکنه. من مریضشو داشتم که چشم‌ها هر دو بسته شده یا حتی از چشم خون اومده. این بیماری آدنوویروسه که مثل کرونا باید شخصی که این بیماری رو میگیره حتما بره توی یک قرنطینه 2-3 هفته‌ای. این بیماری معمولا 2-3 هفته طول میکشه و به مرور زمان مثل سرماخوردگی با یه سری درمانهای علامتی بهبود پیدا میکنه. اما یادتون باشه میتونه عوارضی رو بعد از بهبودی برای چشم برای آخر عمر به یادگار بذاره که متاسفانه یکی از اونا کاهش دید هستش. حتما اگر همچین علائمی رو دیدید بدونید که شک کنید که ممکنه آدنوویروس باشه و حتما باید به یک متخصص یا فوق تخصص چشم پزشکی مراجعه کنید. اگر تجربه آدنوویروس داری و دیدت کاهش پیدا کرده برای ما کامنت بذار.